اون کیه؟ چرا همه ازش میترسن؟ چرا همیشه در مهرها به ما نگاه میکرد؟ و هدف اصلی اون از این کارها چیه؟ در سال 2010 عکسی به همراه داستانی در فروم فورچت آپلود شد که شاید خیلیاتون داستان اون رو شنیده باشین، ولی به صورت خلاصه اون رو براتون تعریف میکنم. در این داستان اومده که نسخه آلفای 1.0.6 رو نصب کردم و در یک دنیای سینگل پلیر شروع به بازی کردم. به دلیل ضعیف بودن کامپیوترم رندر پایینی داشتم و متوجه چیزهایی در مهر شدم که فکر کردم یک گاف هستش و اهمیت خاصی بهش ندادم. در طول بازی کردن چیزهایی مثل تونل های 2x2، هرم های کوچیک و بزرگ یا درختانی که برگ ندارن رو دیدم. پلیر داستانمون سعی میکنه با بالا پایین بردن رندر دیستنس اون رو ببینه، ولی نتونست. اون رفت داخل فروم و پست گذاشت که ببینه آیا کسی دیگری هم از این موجودی که داخل بازی هست اطلاعاتی داره یا نه، ولی سریع پاک شد و یوزری به نام هیروبراین بهش پیام میده و میگه بس کن. کاربر روی پروفایل هیروبراین کلید میکنه، ولی با این صفحه مواجه میشه. از طریق ایمیل با یکی از کاربران دیگه ارتباط برقرار میکنه و اون کاربر هرچی اطلاعات داشت و راجع به هیروبراین بهش میده و در آخر ایمیلش همچی چیزی رو مینویسه. پس از جمع‌آوری اطلاعات بیشتر مشخص شد که برادر ناچ سازنده بازی است. من شخصا به ناچ ایمیل زدم و از او پرسیدم که آیا برادر دارد یا خیر. مدتی طول کشید، اما او یک پیام بسیار کوتاه را برای من ایمیل کرد. من انجام دادم، اما او دیگر بین ما نیست، ناچ. و این عکسی هستش که این پلیر از اون موجود گرفته. بعضیا اون رو شرور بازی و بعضیا اون رو کسی رو میدونن که داره با موجودی به نام نال مبارزه میکنه تا بازی رو از دست اون نجات بده و ماینکرافت رو به جاهایی بهتر برسونه. آیا هیروبراین واقعا واقعی بود یا یه دونه داستان معمولی بود که توسط کاربران بزرگ شد؟ طبق بررسی هایی که کانال مستر اپیک کرده معلوم شده که در کامیونیتی قبل از اینکه اصلا چیزی به نام هیروبراین وجود داشته باشه، اون رو با اسمهایی مانند وایت آیز یا هیم صدا می زدن. اما چیزی که بهش اینو می گفتن اصلا شبیه هیروبراین الان نیست. این داستان مربوط به آپدیت هایی هستش که مرتبط به غارها بوده و نسخه‌ای بعد از آلفا و موجودی که در این داستان هستش طبق چیزهایی که معلوم شده چیزی شبیه به یک عنکبوت هستش با چشمهای سفید. پس تا اینجا متوجه شدیم که داستان هیروبراین تقریبا از این داستان الهام گرفته شده، اما اون در یکی از عکس‌های تبلیغاتی ماینکرافت هستش. پس آیا موجانگ از این داستان الهام گرفته یا واقعا هیروبراین داخل بازی حضور داشته؟ نه. خب فکر کنید شما یک سازنده بازی هستین و بازیتون رو منتشر کردین و یک ترندی راه افتاده. طبیعتا شما از اون ترند استفاده میکنید تا بازیتون رو بیشتر جلوی چشم کاربران قرار بدین و خب به احتمال زیاد ناچ داستان ما که اون زمان رئیس موجانگ بوده تصمیم گرفته که از این داستان هیروبراین استفاده کنه، ولی بعدها متوجه شدن که اگر زیادی دیگه روش مانور بدن اتفاقات خوبی در انتظار بازی ماینکرافت نخواهد بود. پس با عبارت ریموو هیروبراین در متن آپدیت ها سعی کردن که وضعیت رو کنترل کنن، ولی الان که هیروبراین دیگه داستانش کمرنگ شده و میشه گفت تقریبا دیگه داستانش حل شده، دیگه موجانگ این عبارت رو نمیذاره، چون دیگه میدونه که چیزی که دیگه واقعا وجود نداره و حتی تقریبا میشه گفت دیگه به فراموشی سپرده شده، لازم نیست که اون رو حتما اسمشو بیارن و دوباره پررنگش کنن. پس عبارت ریموو هیروبراین هم ریموو شد. ترند هیروبراین رو یوتیوبرهای زیادی استفاده کردن، ولی اگر واقعا هیروبراین وجود داشت باید پلیرهای دیگه هم اون رو میدیدن
و نه تنها یوتیوبرها. و اینکه افراد برنامه‌نویسی هستن که کدهای بازی‌ها رو بررسی میکنن، حالا برای اینکه به دنبال محتواهای حذف شده بازی باشن یا کارهای دیگه، مثلا ساخت مادها. و اگر واقعا چیزی به نام هیروبراین وجود داشت، اونها پیداش میکردن و 100% چون اون زمان ترند بوده خبرش رو پخش میکردن. ولی هیچ وقت همچین اتفاقی نیفتاد، چون چیزی به نام هیروبراین واقعا داخل کدهای بازی وجود نداشت. سیدی که هیروبراین برای اولین بار داخلش دیده شد در تاریخ 16 جانیوری سال 2021 توسط سایت ماینکرافت هوم پیدا شد که عکساشو میتونید ببینید. و این همه چیزی بود که راجع به هیروبراین تا به الان پیدا شده و میشه گفت پدر تمامی کریپی پاستاهای ماینکرافت هستش. چیزی بود که اوایل همه از دیدنش میترسیدن و حتی از این که شاید گوشی از مپشون پنهان شده باشه و داره به اونها نگاه میکنه وحشت داشتن. ولی الان تبدیل شده به چیزی که خود پلیرها با مادها، ماد پک ها یا حتی دیتا پک ها میان و به بازیشون اضافه میکنن و اینکه اون داخل دنیاشون هستش از اون لذت میبرن.